یه لوگو چطوری طراحی میشه؟ چه فرایند و اصولی رو باید رعایت کرد؟ چه مسیری رو باید طی کرد تا به یه لوگوی خوب و اصولی برسیم؟ سلام، من علی هستم از گروه طراحی آرچیورک. امروز میخوام در مورد فرایند طراحی لوگو صحبت کنم. من سال‌هاست دارم تو این زمینه فعالیت میکنم. لوگوهای مختلفی رو بر برندهای مختلف طراحی کردم. حالا میخوام براتون توضیح بدم که چه مسیری رو طی میکنم تا از 0 تا 100 این طراحی شروع بشه و به نتیجه برسه. این مسیر رو چک کردم، دیدم خیلی های دیگه هم از همین مسیر استفاده میکنن و یه مسیر استانداردیه. البته این نکته رو اشاره کنم، طراحی فرآیند خلاقانه است. طبیعتاً اگه کسی دیگه مسیر دیگه ای رو میره و به نتیجه هم میرسه و طراحی خوبی داره، اونم درسته. به این معنی نیستش که حتما همه باید از یه مسیر تبعیت کنن. هر کسی میتونه مسیر طراحی خاص خودش رو داشته باشه و همه هم میتونن درست باشن. ممنون میشم با هم همراه باشید. بریم در مورد فرایند طراحی صحبت کنیم، مراحلش رو با هم دیگه چک کنیم ببینیم چیا هستن. مرسی. خب مرحله اول اینه که بریف بگیریم. من برای شروع کار یه پرسشنامه برای مشتری میفرستم، ازش در مورد تمام جزئیات سوال میکنم، در مورد چیزایی که براش مهمن، در مورد هویت برند، در مورد نکاتی که براش با ارزشن، در مورد مشتریاش، هویتشون، سنشون، جنسیتشون. البته به صورت قالب داریم صحبت میکنیم دیگه، اکثریت یا مخاطب هدفشون رو مد نظرمونه. بنابراین مرحله اول اینه که شما برند رو درک کنید، بفهمید چه ویژگی‌هایی داره، چه مشتریایی داره، چه بازار هدفی داره، چه مشتری هدفی داره، مخاطبمون چه چیزی میپسنده، چه چیزی دوست داره. پس تو مرحله اول اینه که برند رو بفهمید. یه مشتری داشتم، دوست داشت و درکش از برندش این بود که برندش باید یه حالت شاد و خوشحال باشه. طراحی مخصوص به خودش رو بهش ارائه کردیم. مشتری دیگه ای داشتیم که اون دید خیلی رسمی و نگاه خیلی رسمی داشت از برندش. به نظر اون برندش یه شخصیت خیلی رسمی و خیلی جدی بود و تحلیل درستی هم داشت. یه هولدینگ بود. اون برند قبلی یه دونه فروشگاه عینک بود و خب اینا هویت برندشون با هم فرق میکنه، مستقیما هم روی طراحی اثر میذاره. یعنی ریشه طراحی از همین مطالعه شروع میشه و از همین اینکه شما بفهمید برنده چه ویژگیهایی داره، رقباش کیه، مخاطبش کیه، اونا مخاطبش چه چیزایی دوست دارن، چه علایقی دارن، چه شخصیتی دارن و همه اینا تبدیل میشه به یه چارچوبی برای شما که طراحیتون رو روی این پی و توی این چارچوب شروع کنید بچینید. این مرحله اولی که حتما باید بهش توجه بشه. این نکته هم بگم، خیلی وقتا مشتریای ما پیش میاد که کم حوصله‌ان و دوست دارن این مرحله رو اسکیپ کنن، بزنن مرحله بعدی، ولی هیچ وقت نباید از این مرحله گذر کرد به راحتی، چون این پایه کاره، پی ساختمان برندتونه. اول شما باید بشناسید برندتون چیه، چه ویژگی‌هایی داره، بعد باید براش طراحی انجام بدید. و به خاطر همینم هست که من یه پرسشنامه میفرستم، حدود 10 تا سوال داره و چیزایی مثل مخاطب هدف، ویژگی‌های برند، هویتش از نظر ویژگی‌ها، از نظر پارامترهای شخصیتی، همه اینا رو ازش بررسی میکنم، ازشون میپرسم که به یه نتیجه درست برسیم. قبل از اینکه وارد مرحله دوم بشم، مرحله دوم فرآیند طراحی لوگو، میخوام این نکته رو بهتون بگم که اگه در مورد هر کدوم از این مسائل سوالی دارید، در مورد هر کدوم از این فرآیندها، مثلا اگر نمیدونید بریف چیه یا بریف استاندارد باید چه سوالاتی داشته باشه، یا هر کدوم از مواردی که در ادامه میگم، میتونید برام کامنت بذارید و براتون یه ویدیو میتونیم جدا در این مورد بسازیم. بنابراین تعارف نکنید، بخش کامنت ها برای شماست. برم سراغ بخش دوم فرآیند طراحی. بخش دوم فرآیند طراحی فرآیند ایده پردازیه. وقتی شما اطلاعات تو بخش اول گرفتید و برند رو شناختید و تحلیلش کردید، خب شروع میکنید فرآیند ایده پردازی.
حالا وقتشه این اطلاعاتی که تحلیل کردید و به دست آوردید رو به یه سری ایده برسونید. میتونید این فرآیند ایده پردازیتون رو با یه فرآیند مایند مپینگ انجام بدید. یعنی بشینید ویژگی‌ها، کلمات اصلی که مرتبط با اون برندتون هست و به ذهنتون میرسه، ویژگی‌هاشو شروع کنید به صورت کلمات کلیدی بنویسید، یا هر ایده‌ای که به ذهنتون میرسه بنویسید، یا شروع کنید با نمونه دیدن ذهنتون رو توی اون حوزه باز کنید. برید بر اساس اون ویژگی‌هایی که توی مرحله اول به دست آوردید شروع کنید یک عالمه تعداد خیلی خیلی زیادی نمونه ببینید، برای که ذهنتون تو اون فضا باز بشه و یه در واقع حالا مودبوردی تو ذهنتون ایجاد بشه، یه صفحه‌ای تو ذهنتون ایجاد بشه که بدونید حال و هوای اون فضای طراحی چیه، یا ذهنتون رو بیارید تو حال و هوای اون طراحی و حالا شروع کنید کلمات کلیدی رو بنویسید، یا از روش طوفان ذهنی استفاده کنید و شروع کنید ایده هاتون رو توضیح بدید، یا حتی ایده هاتون رو بکشید. شروع کنید ایده ها رو بکشید. اینا میتونه چند تا مرحله جدا باشه. یعنی اول شروع کنید مثلا نمونه ببینید یک عالمه، بعد شروع کنید مایند مپینگ کنید، یعنی نقشه ذهنی بکشید، کلمات کلیدی بنویسید، اونایی که مهمتره رو علامت بزنید، اونایی که جذابتر و خاص‌تره رو مشخص کنید، بعد برید سراغ حالا اسکچینگ یا کشیدن ایده هاتون، یا هم میتونید همه رو همزمان انجام بدید، میکسی از همشون داشته باشید. این بستگی داره که اون موقع شما بخواید مسیر رو چطوری برید، ولی این یه مرحله‌ایه که همش کنار همه. شما سعی میکنید ذهنتون رو باز بذارید. نکته مهمش همینه، خودتون رو سانسور نکنید، اجازه بدید یک عالمه، یه تن ایده بریزه این وسط. هر چیزی به ذهنتون میرسه بنویسید، بکشید، هر چیزی که به ذهنتون میرسه سرچ کنید، با اون فضا آشنا بشید و سعی کنید 1,000,000 ایده درست کنید، 1,000,000 مثاله، یعنی یک عالمه ایده درست کنید تا بعد بتونید از بینشون انتخاب کنید. مهم اینه که تو فرایند نهایی شما مثلا به یک عالمه طرح اولیه خام برسید، سعی کنید بکشیدشون. وقتی ایده‌ای به ذهنتون میرسه سعی کنید با مداد یا حالا راپید یا هر چیزی که دم دستتون هست طرح اولیه‌شو رو بکشید. اصلا هم مهم نیست که خوشگل باشه و تر و تمیز باشه و خیلی نهایی و خیلی زیبا باشه، نه اصلا نیازی نیست همچین اتفاقی بیفته. مهم اینه که شما طرحی که تو ذهنتونه در حدی که خودتون بفهمیدش رو بکشید تا یادتون نره یا از دست نره. به ذهنتون اعتماد نکنید که حتما میمونه تو حافظم، یادم نمیره و از این حرفا. نه، حتما بکشیدش. هر ایده‌ای که به ذهنتون میرسه بکشید. هیچ ایده بد نیست، هیچ ایده مسخره نیست تو این مرحله و هیچ ایده غیر کاربردی نیست. هر چی به ذهنتون میرسه بریزید رو کاغذ. اینجا وقتش اینه که تولید انبوه ایده کنید. هر چیزی که به اون کلمات کلیدی مایند مپینگتون مربوط میشه، هر چیزی که به ایده های خلاقانه‌ای که به ذهنتون میرسه، به اون طوفان ایده هاتون مربوط میشه، همه رو بریزید رو کاغذ. سعی کنید یک کلمه طرح اولیه ایجاد کنید. این کمکتون میکنه بعداً بتونید به یه طرح خوب برسید. وقتی یه عالمه ایده اولیه داشته باشید، انتخاب و بهتر کردن اون طرح براتون راحت تر میشه. بریم مرحله بعدی، براتون توضیح میدم با این یه عالمه ایده چیکار باید بکنید. خب حالا که تحقیق کردید، بعد اومدید ایده پردازی کردید، کلمات کلیدی نوشتید، نمونه کار یک عالمه دیدید، هر چیزی که به ذهنتون اومد و پیاده کردید، وقتش اینه که یه ذره طرح‌هایی که در واقع کشیدید و بیاید اونایش که بهتره رو انتخاب کنید و یه ذره باشون کلنجار برید، سعی کنید دیتیلاشو بهتر کنید. چند تا از اون یک عالمه طرحی که کشیدید رو انتخاب کنید، سعی کنید بازم روشون اتود بزنید، تغییر بدید جزئیاتشون رو، ببینید که کدومشون خلاقانه تره، کدومشون یه کار متفاوت کرده. خب شما طبیعتا رفتید قبلش یه عالمه نمونه دیدید دیگه، میدونید فضا چیه، میدونید کدوم کاری که کشیدید از همه اونایی که قبلا دیدید خلاقانه تر و تازه تره. انتخابشون کنید، یه خورده باهاشون سر و کله بزنید، مطمئن باشید میتونید از لحاظ ظاهری خیلی بهترشون کنید و سعی کنید یه ذره اون ایده های خامی که کشیدید رو بهترشون کنید، یه ذره
دیتیل تر، یه ذره با جزئیات بیشتر و یه ذره سعی کنید بهترشون کنید. بریم مرحله بعدی. وقت انتخاب رسیده. وقتشه که شما از بین طرح‌هایی که کشیدین اونایی که بهترن رو انتخاب کنید. بعضی موقع ممکنه بستگی داره شما چند تا اتود بخواید ارائه کنید. ممکنه یک کسی بخواد یک اتود ارائه کنه، ممکنه یک کسی بخواد 3 اتود ارائه کنه. من پیشنهادم بین 1 تا 3، هر کدوم که میدونید فکر میکنید مناسبتونه و توافقتون با کارفرماست. کمتر از 1 ایده که خب مسخره است، یعنی هیچی. بیشتر از 3 ایده باعث سردرگمی مخاطب میشه. خیلی وقتا میبینم طراحا میان در مورد این صحبت میکنن که ما یه عالمه ایده دادیم مخاطبمون گیج شد، کارفرما گیج شد. این اصلا نشونه خوبی نیست و باعث افتخار نیست. این شما باید به عنوان یه مشاور کمک کنید انتخاب براشون راحت کنید. یه فکته که یک عالمه ایده‌ای که بیشتر از 3-4 تا ایده مطرح میکنین، به خصوص عدد 3 باعث میشه که مخاطبتون سردرگم بشه. بعضی موقع مخاطبم حتی خود کارفرما هم فکر میکنه هرچی تعداد طرح بیشتری بگیره کارش راحت تر میشه. نه، این برعکسه که دست شما رو باز بذاره. بعد از اینکه 3 ایده در اختیارتون قرار میگیره، هرچی بیشتر میشه باعث میشه بیشتر سردرگم بشید، تو انتخابتون گیج بشید و ندونید چه کار میخواید بکنید. بنابراین بریم سر بحث اصلیمون. اون تعداد طرحی که میخواید رو انتخاب بکنید و حالا وقتشه که اون طرح‌ها رو ریفاین کنید و تر و تمیزشون کنید به بهترین حالت ممکن. دیگه اینجا قراره فاینال و نهایی ترین حالت ممکنه لوگوتون رو بگیرید. سعی کنید دقیق ترین حالتی که ممکنه اون طرح‌هایی که انتخاب کردید رو بکشید و یه جوری دقیق بکشیدشون و تر و تمیز و با تناسب و با همه رعایت رسم فنی و دقیق که بشه همونو اجرا کرد. پس این مرحله رو باید خیلی دقت و مهندسی به خرج بدید و تر و تمیز کار رو بکشید. یادتون نره تو این تر و تمیز کشیدن هم حتی نترسید. اگه ایده تازه‌ای به ذهنتون رسید، اگه بخشی از کار رو میبینید تغییر بدید بهتر میشه، این کار رو انجام بدید. هنوز وقت هست برای اینکه بهترش کنید. هیچ وقت دست نکشید از این که تلاش کنید طرح رو بهتر کنید. بهش فکر کنید. شما هنوز وسط فرآیند طراحی. اگه احساس میکنید یه اجرای فنی با یه دیتیل دیگه، با یه تغییر یه جزئیات بهتر میتونه کار رو خیلی بهتر کنه، حتما این کار رو انجام بدید. نترسید ازش. حالا وقتش رسیده که اون ایده‌ای که تر و تمیز و فنی کشیدیم و ببریم تو نرم افزار رو اجراش کنیم. با یه نرم افزار حتما وکتور بیس یا برداری، مثل ایلستریتور، مثل کورل، افینیتی یا نرم افزارهای دیگه‌ای که حالت پایه برداری دارن. نه فوتوشاپ که پایه راستری داره، یعنی پیکسل پایه است. نرم افزارهای مثل ایلستریتور که برداری هستن. شروع کنید فنی و دقیق کار رو اجرا کنید. سعی کنید هیچ پرتی یا چیزای اضافه نداشته باشه و کاملا دقیق و درست اجرا بشه. معمولا بهتره توی فرایند طراحی، چه حالا تو وقت خط کشیدن چه تو وقت اجرا کردن، با سیاه و سفید اجرا کنیم که خطاهای فرمی و خطاهای کار رو تو حالت تک رنگ درک کنیم و بتونیم برطرف کنیم. وقتی کار رو اجرا کردیم، حین اجرا کردن، من معمولا این شکلی هم که حین اجرا کردن و وقتی که کار رو اجرا کردن به طراحی یه پالت رنگی، به انتخاب یه پالت رنگی مخصوص اون برند توجه میکنم. خیلی مهمه این و خوبه که به این موضوع دقت کنید که یه سری چیزا مثلا روانشناسی رنگ، یه سری چیزا مثل پالت رنگی که بتونه کاربردی باشه، نیازهای مختلف برند و مثل حالا بخشای متن، بخشای بک‌گراند،
هم بتونه به عنوان متن، منظورم اینه، هم بتونه به عنوان متن استفاده بشه، هم به صورت بک‌گراند بتونه استفاده بشه، هم به صورت نقاط تأکیدی بتونه استفاده بشه. همه این نیازها رو بتونه پوشش بده، با هم دیگه هارمونی و هماهنگی داشته باشن. از نظر حالا ممکنه سبک انتخاب رنگتون مکمل باشه، ممکنه رنگ‌های آنالوگ باشه. حالا این بستگی داره. اگه دوست دارید در مورد انتخاب رنگم صحبت کنیم بهم بگید، یه ویدیو میذارم. ولی انتخاب رنگ اینجا سعی کنید به روانشناسیش دقت کنید. البته حالا خیلی اعتقاد ندارم به روانشناسی رنگ، ولی خب یه بحثیه که تئوری مطرحه و به نظرم میتونه اثرگذار باشه. سعی کنید به هارمونی و هماهنگی داشتن اینها بر اصول انتخاب رنگ توجه کنید. سعی کنید به پاسخگو بودن به نیازها، اینکه بتونه ویژگی‌های مختلف و نیازهای مختلف برند رو پوشش بده. به این موارد دقت کنید. توی این مرحله پس باید پالت رنگیتون رو انتخاب کنید. به این نکته هم دقت کنید. این نکته خیلی مهمه. توی انتخاب رنگ حتما اون فرایند، اون مراحل اول فرایند، اون اطلاعاتی که به دست آورید از هویت برند و اون اطلاعاتی که به دست آوردید از در واقع بررسی دیدن نمونه‌های اون بازار و دیدن نمونه‌هایی که توی اون فضا فعالیت دارن، رقبا و اینها، به این اطلاعات حتما دقت کنید. سعی کنید کاری نکنید همه شبیه هم بشن. همه برندی که دارید طراحی میکنید شبیه بقیه برندهای رقیبش بشه از نظر رنگی و پالت رنگی. یه تفاوتی باید داشته باشن. یا رنگی انتخاب نکنید که با هویتش هیچ هماهنگی نداشته باشه. مثلا اگر یه برند خیلی لوکسه یا یه برند خیلی مینیماله، میتونه از یه پالت رنگی خیلی مثلا خنثی یا سیاه‌سفید استفاده کنه. ولی اگه قراره یه برند شاد باشه، بهتر از رنگ‌های شاد و پر انرژی استفاده بشه. اگه مثلا مخاطبتون نسل جوونه، اگه مخاطبتون کودکه، نمیتونید بیاید سیاه‌سفید آنچنان استفاده کنید. خیلی منطقی نیستش. اگر اینکه حالا بخواد یه ایده خیلی خاصی پیاده کنید، اونا رو منظورم نیست، به صورت عمومی دارم صحبت میکنم. سعی کنید به این نکات دقت کنید. یا اینکه مثلا یه برندی داشتم کار میکردم، اصرار داشت تو حوزه در و پنجره و اینجور چیزا بود، اصرار داشت آبی قرمز باشه. بعد رفتم نگاه کردم دیدم همه آبی قرمزن، وینتک آبی قرمزه، نمیدونم فلان آبی قرمزه، اون برند آبی قرمزه، یا مثلا آبی قرمز سبز، قرمز سبز. یه ذره سعی کنید متفاوت باشید. هدف از برندسازی که حالا هویت بصری هم یه بخشی از این فرایند چندین مرحله‌ایه، طراحی لوگو و هویت بصری، هدفش اینه که شخصیت اختصاصی برند شما رو نشون بده، از رقبا متمایزتون کنه، نه که برید بر بخورید با بقیه و یکی بشید. پس به اینم دقت کنید. اینم نکته مهمی. وقت این رسیده که نوشتار کارتون هم درست کنید. بعضی از لوگوها کلا نوشتاری هن. یعنی لوگو تایپ اصطلاحاً، یا حالا لوگوی نوشتاریه اصطلاح درستش. اینا خب تمام این فرایند برای نوشتار طی میشه. در واقع همه هر چی که تا الان گفتیم برای نوشتار طی میشه. ولی بعضی از لوگوها هستن حالت ترکیبی دارن، یعنی یه بخش تصویری ساین یا نقش یا نماد یا نشانه تصویری دارن و یه بخش نوشتار پایینش، کنارش و هر شکلی که باهاش ترکیب یا تلفیق میشه. این بخش نوشته ها، این بخش نوشته‌ای که میاد به روش‌های مختلفی حالا توسط آدم‌های مختلف، طراحای مختلف طراحی میشه. بهتره این بخش حد اکثر خانه‌ای رو داشته باشه، مخاطب راحت بتونه بخونتش. سعی کنید کاملا اختصاصی براش طراحی کنید. اگر این کار رو، همه این فرآیندی که طی کردید و برای نوشتارش هم جدا انجام بدید، یعنی ایده پردازی کنید، نمونه ببینید، ایده پردازی کنید، اتود اجرا کنید، اتودا رو ریفاین کنید یا ویرایش کنید، بعد برید اجرا کنید، اجرای تمیز انجام بدید و همه اینا، و هماهنگی داشته باشه با اون شناختی که از برند پیدا کردید، این عالیه. ولی حالا بعضی ممکنه بیان کارهای دیگه هم بکنن که اونا دیگه فرآیندهای طراحی دیگه است. من ترجیح همینه که یه نوشتار اختصاصی طراحی بکنم. پس این فرآیند میتونید برای نوشتارش هم مجدد طی کنید. پس بخوام جمع‌بندی بکنم فرآیند رو براتون خیلی سریع، برندتون رو بشناسید، همه ویژگی‌هاشو بشناسید، میتونید با کارفرماتون تعامل کنید، ازش بپرسید، میتونید سرچ کنید، بعد شروع کنید ایده پردازی کنید،
تمام اون نمونه‌های مختلفی که میشه توی بازار دید، نمونه‌های مختلف اون زمینه رو ببینید، شروع کنید ایده های مختلف رو بریزید وسط، یک عالمه ایده ایجاد کنید. بعد تو مرحله بعدی شروع کنید ایده هاتون رو انتخاب کنید و اصلاحشون کنید. بهترینا که بهترین ویژگی ها رو دارن انتخاب کنید، سعی کنید بهترشون کنید، اتودهای مختلف رو جزئیاتش بزنید، یه اجرای فنی تمیز بکنید، ببرید تو نرم افزار وکتور بیس. حتما مثل ایلستریتور، توصیه من ایلستریتور رو، خودم هم با ایلستریتور کار میکنم، اجرا کنید. بعد پالت رنگیش رو بر اساس نیازهای برند، بر اساس هویت برند و بر اساس خیلی آیتم های مختلف، هارمونی و غیره، تئوری رنگ، بیاید انتخاب بکنید. در نهایت هم نوشتارش رو جدا براش طراحی بکنید. اولویتتون روی خوانایی باشه، سعی کنید راحت بتونه خونده بشه و با اون هویت برندم بتونه و با طرح کلیتون هم بتونه هماهنگی داشته باشه. اگر که طراح هستید امیدوارم که این ویدیو براتون کاربردی بوده باشه و اگر کارفرما هستید امیدوارم بهتون یه دید خوب داده باشه در مورد اینکه چی کار میکنه یه طراح لوگو که براتون طراحی انجام میده. بین خودمون چی کار میکنن که انقدر پول میگیرن، ولی در نهایت امیدوارم بهتون کمک کرده باشه بدونید یه فرایند طراحی لوگو که ممکنه حالا این دیتا رو هم بدونید بد نیست، ممکنه بین یه هفته 10 روز تا 3 هفته 1 ماه یا بیشتر طول بکشه، چه مراحلی توش طی میشه. استانداردش به نظر من بین 2 تا 3 هفته است و این چه مراحلی رو طی میکنه. اگر خوشتون اومد، دوست داشتید، یه لایک برامون بذارید و سابسکرایب کنید برای اینکه بتونید ویدیوهای بعدی رو ببینید، ویدیوهای بیشتری که میذاریم رو ببینید. اگه زنگوله رو هم بزنید که دیگه عالی تر میشه. خودتون بلدید، میدونید چی کار میکنه، کمک میکنه، بهتون خبر میده ویدیوهای جدیدی که میذاریم بتونید سریعتر ببینیدشون. اگر در مورد هر کدوم از بخشای این ویدیو سوال داشتید حتما کامنت کنید. با کمال میل، با خوشحالی در حدی که بلد باشم و در حدی که بدونم توضیح میدم براتون و اینکه امیدوارم براتون مفید بوده باشه. مرسی از اینکه وقت گذاشتید این همه پرحرفی منو گوش دادید. دمتون خیلی گرمه. مرسی و تنها کاری که میتونم ازتون خواهش کنم انجام بدید حمایت. مخلص همتون هستم. مرسی.